سلام به همه، امیدوارم عالی باشین. ساسان هستم، فعال حوزه فینتک در ترکیه و میدونم خسته این، ولی قراره با هم یه اجرای آخرین در واقع اجرای فیناپ 20 رو با هم انجام بدیم و موضوعی هم که خدمتتون هستم در واقع با عنوان ترکیه در مسیر پیشرفت فینتک و تاثیر نوآوری‌های دیجیتال و موبایل محور هستش در واقع. شروع کنیم با عنوان اینکه ترکیه پلی بین دو جهان، در واقع ترکیه همونجور که همه میدونیم به عنوان پلی بین آسیا و اروپا، با اینکه تنها 5% از وسعت ترکیه در واقع در اروپا واقع شده، ولی خب موقعیت استراتژیکی رو برای ترکیه رقم زده و باعث شده که تو سالهای اخیر در واقع این کشور تحولی بزرگی رو تو زیرساخت‌ها، خصوصا در بحث زیرساخت‌های مالی خودش داشته باشه و شاید بتونیم بگیم به جرئت که سالهای اخیر در واقع دوران طلایی بوده برای طلوع فینتک در ترکیه. شاید بد نباشه بدونیم که چرا صنعت فینتک توی ترکیه در واقع رشد چشمگیری رو داشته و چرا داریم میگیم که طلوع فینتک در ترکیه. آمار در واقع تعداد شرکت‌های فینتکی در ترکیه رو داریم می‌بینیم که بین سالهای 2019 تا 2024 هستش که در واقع در سال 2024 ما بیش از 870 شرکت فینتکی داشتیم. در حوزه الکترونیک مانی یا ایمانی در ترکیه ما بیش از 81 مجوز صادر شده در واقع توسط بانک مرکزی ترکیه که البته این تعداد امسال یعنی در سال 2024 به 86 تا رسیده. بافت جمعیتی ترکیه خب بیش از 85 میلیون جمعیت داره و سالانه بیش از 60 میلیون گردشگر که این دو مورد با در واقع لوکیشن بی‌نظیر ترکیه باعث شده که ارزش مارکت فینتک در ترکیه بیش از 190 میلیارد دلار باشه. البته آمار خیلی متفاوتی هم براش وجود داره، در بعضی از آمار بیش از 500 میلیارد هم اشاره میکنن، ولی گمان کنم 190 میلیارد عدد منطقی تری باشه برای در واقع ترکیه. منتها سوخت در واقع این طلوع یا این درخشش به نظر من حمایت‌های دولتی و سیاست‌های نوآورانه دولت ترکیه است. توی ارائه امروز دیدیم که خیلی از دوستان یه جورایی گله‌مند بودن از بحث رگولاتوری در کشور و شاید در واقع این ارائه من هم بخشی از همین موضوع باشه. در واقع حمایت‌های دولت خب مثل همه جای دنیا تو حوزه تخفیفات مالیاتی، معافیت‌های گمرکی، بحثه بیمه و امثال اونها هستش. به طور کلی اگه بخوایم فینتک در ترکیه رو خیلی خلاصه بهش اشاره بکنم، میتونم این اسلاید رو بهتون نشون بدم. توی این اسلاید خب عکس بالا رو که در موردش صحبت کردیم 870 شرکت وجود داره. از این 870 تا 170 تاش توی در واقع مرور زمان از چرخه فعالیت خارج شده، 700 تا شرکت فعال، حدود 278 تاش مستقیما در حوزه پیمنت هستن، حدود 115 تاش در حوزه بانکینگ هستن، 104 تاش در واقع کریپتوکارنسی هستن. توی سال 2024 ما 16 مورد سرمایه گذاری داشتیم به ارزش بیش از 182 میلیون دلار که به لحاظ تعداد افت داشته، ولی به لحاظ در واقع حجم مبلغ بسیار افزایش داشته. همینطور در واقع 7 اگزیت موفق داشتن این سرمایه گذاران توی ترکیه به ارزش بیش از 109 میلیون دلار و 6 مورد هم در واقع ما ادغام یا در واقع تصاحب فینتک ها رو داشتیم توسط شرکت های مختلف ترک. خیلی خلاصه آمار فینتک ترکیه رو اگه بخوایم بهش اشاره بکنیم، خب اون 81 شرکت رو که گفتیم، 21 در واقع کراد فاندینگ ما داریم، تقریبا 35 میلیون میتونیم بگیم که سرمایه گذاری توی کراد فاندینگ ها اتفاق افتاده، 5 لایسنس دیجیتال بانک صادر شده، 117 میلیون کارت داریم، بیش از 90 میلیون پریپرد کارت، 2 میلیون ATM داریم، بیش از 106 میلیون کاربر اوپن بانکینگ داریم، موردی که محسن عزیزم بهش اشاره کرد که ما نیاز داریم توی ایران سرعت بدیم بهش. بیش از 50 میلیون تراکنش تماسی، 35 میلیون تراکنش از طریق QR کد و آمار در واقع خیلی میشه گفت جذاب دیگه‌ای که میتونه خیلی
روشنگر این باشه که چرا ما داریم میگیم طلوع فینتک در ترکیه. خیلی مختصر بخوام بگم چرا این موفقیت حاصل شده در واقع در ترکیه، به نظر من این 4 مورد اصلی ترین دلایلش بوده که شامل حمایت‌های دولت بوده، شامل موقعیت جغرافیایی و استراتژیک خود ترکیه بوده، نیروی کار جوان رو تحصیل کرده و از همه مهمتر زیرساخت‌های فناوری و حمایتیش بوده. بعد نیست بدونین که در واقع توی نیمه اول 2024 دومین کشور در اروپا بود ترکیه که به لحاظ تعداد سرمایه‌گذاری روی استارتاپ‌های در واقع بیش‌بذری. اگه نگاهی بندازیم به در واقع نمای کلی از اون نقاط مهم یا کلیدی حمایت دولت از اکوسیستم، حالا کل اکوسیستم ترکیه بین سالهای 2012 تا 2023 میتونین نقاط عطف رو ببینیم. شروع این در واقع موضوع با برنامه توبیتاک اتفاق افتاده. 2013 بحث در واقع انجل ویسی ها پذیرفته شد. 2014 صندوق های سرمایه گذاری به تایید رسید. 2018 در واقع دفاتر مالی توبیتاک شکل گرفت و 2023 هم که در واقع پروگرام بیگ پریسید اتفاق افتاد که خب خروجیش هم برای ترکیه خیلی مثبت بود. به نظرم این نمودار به خوبی نشون میده که ترکیه یک شبه موفق نشده و سالها برایش زحمت کشیده. دوباره من اشاره میکنم به بحث موقعیت استراتژیک ترکیه و خیلی عکسای زیادی داشتم که بذارم ولی دوست داشتم این عکس رو بذارم به این دلیل که دیتای جذابیه، دیتایی که ما توی ایران متاسفانه من خیلی میگردم و عموما نمیبینم. توی ترکیه تقریبا با 4 ساعت پرواز شما میتونید به 1.3 میلیارد نفر آدم دسترسی داشته باشید با 26 تریلیون دلار تولید ناخالص. فرودگاه ترکیه سومین فرودگاه در واقع فرودگاه استانبول سومین فرودگاه شلوغ دنیا بوده در سال 2023. دومین فرودگاه شلوغ در واقع اروپا بوده. بیش از 75% مسافرایی که به ترکیه اومدن در واقع از طریق فرودگاه اومدن، 19% از طریق در واقع مسیر جاده‌ای، 5% را در واقع دریایی. نگاهی بندازیم به آمار گردشگری، حالا که بهش اشاره کردم، بیش از 60 میلیون 56 میلیون ویزیتور داشته، 54 میلیارد دلار ارزش در واقع رونیوی دولت بوده از این مرز، 3 میلیون کارا میشه گفت مستقیما اشتغال زایی داره و هر توریست هم حدوداً 952 دلار طبق آمار سال 2023 در ترکیه هزینه داشته. اگه این آمار رو بذاریم کنار هم شاید بتونیم به این نتیجه برسیم که چرا فینتک در ترکیه داره رشد میکنه و چرا داره سیستم‌های مالی در واقع شکل میگیره. اگر این رو بذاریم در کنار در واقع بافت جمعیتی ترکیه که توی تصویر به خوبی میبینید که تقریبا نیمی از جمعیت ترکیه توی در واقع رده سنی زیر 33 سال قرار داره که خب این برای ترکیه یک مزیت خیلی مهم هستش و این نیروی کار وقتی که وارد هر صنعتی بشه میتونه چرخهای اون رو خیلی راحت به چرخش در بیاره. ترکیب این نیروی کار با موقعیت استراتژیک و تحصیلات دانشگاهی، شما اگر نمودار رو ببینید بین سالهای 2002 تا 2023 اختلاف فاحش بین تعداد فارغ التحصیلان داریم میبینیم. چیزی در حدود 904,000 نفر فارغ التحصیل دانشگاهی داشته در 2023 ترکیه که خب این نیرو و این در واقع جمعیت وقتی که با برنامه‌ریزی درست و ریلگذاری صحیح توسط دولت هدایت بشه، خب هر صنعتی که وارد بشن همونجور که گفتم میتونن خیلی مفید باشن. توی این اسلاید ها 4 تا اسلاید من خیلی مختصر فقط استانبول رو آوردم چون کاملترین و جامعترین در واقع نقشه پراکندگی اکوسیستم رو داشت. یه نگاه خیلی سریع بهش میندازم. این اسلاید رو بچه‌ها قرار ده به اشتراک بذارم، بعداً میتونید ببینید یا تو توییتر هم من به اشتراک گذاشتم و بازم میذارم. نقش اینکوباتورها، اسلراتورها، شتاب دهنده ها در ترکیه نقش خیلی پررنگیه و تعدادشون اصلاً کم نیست با برنامه‌های خیلی متنوع و خیلی پرتعداد
کمک میکنن به استارتاپ ها و اون مجموعه جوان، حالا چه فینتک و چه غیر فینتک. تکنوپارک های تخصصی و غیر تخصصی خیلی زیادی ما در ترکیه داریم. کوورکینگ اسپیس های خیلی زیادی داریم که میتونید این مسیر در واقع کوورکینگ اسپیس ها در ترکیه هست که معروف‌ترینش میگم کنم بچه ایرانی خیلی ها بشناسن، ورکاپ کلکتیو هاست و مشابه اون هست که توسعه و تنوع این کوورکینگ اسپیس ها به نظرم نشونه ای از پویایی این اکوسیستمه و متاسفانه ما هفته پیش بود که توی ایران اخباری رو داشتم میخوندم که متاسفانه داریم یک سری از کوورکینگ هامون رو از دست میدیم. چند تاشو که از دست دادیم، بقیه هم دارن تعطیل میشن متاسفانه. تو بحث در واقع ونچر کپیتال ها، انجل اینوستور ها و کراود فاندینگ پلتفرم ها هم دوباره ساختار همینه در ترکیه و تنوع خیلی زیادی وجود داره و چیزی که من توی ایران مشابهش رو شاید ندیدم به عنوان ساپورتیو ارگانیزیشن ها یا برنامه‌های حمایتی یا پروگرام های در واقع حمایتی هستن که در دوره‌های مختلف برگزار میشن با هدف خاص، با جامعه خاص و سعی میکنن ایده ها، استارتاپ ها، MVP ها و هر کانسپتی از در واقع نوآوری رو جذب کنن، حمایت کنن و توسعه بدن. به طور کلی این 1000 تویی که در واقع از اسامی دارید اینجا میبینید کمک کرده به اینکه ترکیه بتونه اون نقشی رو که در واقع داریم اسم میبریم به عنوان طلوع نوآوری یا عوامل موفقیت فینتک در ترکیه رو شکل بدن و داشتن 7 یونیکورن تو فاصله سال 2019 تا 2023 گمان کنم نشون دهنده موفقیت این برنامه‌ها بوده و آخرین یونیکورن ترکیه هم که یه یونیکورن در واقع فینتکی بوده به اسم پاپارا که احتمالاً خیلی از دوستان میشناسنش. خب برگردیم به اینکه نقش دولت در توسعه فینتک چی بوده. به نظرم حفظ ثبات مالی و توسعه فینتک در ترکیه یا در هر جای نیازمند همکاری خیلی گسترده بین نهادهای مختلف هستش. موضوعی که توی پنل قبلی هم داشت بهش اشاره میشد. البته خب ثبات مالی تو ترکیه گمان کنم الان یکم سخته بخوایم در موردش حرف بزنیم، ولی خب متخصصان زیادی دارن میگن که این مسیر درستی هست و اتفاقات خوبی داره رقم میخوره. به نظر من دولت ترکیه با 5 تا اقدام، یعنی بانک مرکزی ترکیه، سازمان نظارت بر مقررات بانکداری، مرکز کارت بین بانکی و توسعه قوانین و بروزرسانی و FATF رو هم به نظر من جز نقشه‌های دولت، دلیلش رو در ادامه میگم. خب بانک مرکزی مشابه تمام بانک‌های مرکزی در ترکیه هم نقش‌ها و مسئولیت‌های کلیدی و مهمی رو داره. در ترکیه خب نقش اصلی در واقع بانک مرکزی به عنوان محور اصلی اکوسیستم هستش و کمک به پایداری و توسعه بخش پرداخت و خدمات مالی رو انجام میده. مسئولیت‌های مهمی داره مثل مدیریت سیاست‌های پولی، نظارت بر سیستم‌های پرداخت و اطمینان از کارایی سیستم. به اضافه اینکه تو تصویر هم دارید می‌بینید که خب این هم حالا بد نیست اشاره کنم، این CBRT و TCMB من تا مدت‌ها خودم درگیرش بودم که اینها با هم فرق دارن یا نه، که بعد فهمیدم یکیش به انگلیسی هست و یکیش به ترکی که این پایین گذاشتم میتونید ببینید. بانک مرکزی ترکیه به طور کلی در واقع وظیفه صدور مجوز، وظیفه مشارکت کننده است، تسهیلگر، ناظر، تو بحران ها کمک میکنه و از همه مهمتر راهبر سیستم. اگه بخوایم مرکز در واقع نظارت و مقررات بانکداری یا BRSA رو بگیم که در واقع BDDK میشه، توی تصویرم خوشبختانه هر دو تا ترکی و انگلیسیش هست، سازمانی است مستقل تحت نظارت هیچ مؤسسه و وزارتخونه این نیست و با بانک مرکزی و وزارت اقتصاد ترکیه داره همکاری میکنه. تو سال 1999 تأسیس شده و وظایف و مسئولیتاش هم مشخصه و تو حوزه الکترونیک مانی ها در واقع به عنوان نهاد صادر کنندگی مجوز و نظارت داره فعالیت میکنه. تو حوزه پولشویی با مؤسسات بالادستی کمک میکنه و فعالیت داره.
بکامه یا در واقع سازمان مرکز کارت بین بانکی ترکیه است. تو سال 1900 تقریبا تأسیس شده. مدیریت در واقع تراکنش‌های کارتا رو به عهده داره. مهمترین وظیفه شبکه پرداخت ملی ترکیه یا شبکه تروی هستش. شبکه تروی رو در واقع دولت ترکیه برای کنترل در واقع تراکنش‌های داخلیش انجام داد برای حسب وابستگیش به شبکه بین‌المللی مثل ویزا و مستر. منتها برخلاف ما این که اول بستن میبندیم بعد میگیم حالا بریم بومی سازی بکنیم، اونها تقریبا 8 سال این بومی سازی رو اجرا کردن و هنوز هم ویزا و مستر رو نبستن و در کنار هم دارن کار میکنن و با توسعه سرویس هاش، یعنی عکس سمت چپ سرویس های اختصاصی بکامه هستن، داره تلاش میکنه رقابت بکنه و امسال چیزی در حدود 25 میلیون کاربر رو تونست جذب بکنه. در تو حوزه قوانین و بروزرسانی سمت چپ، من قوانینی که در واقع به تناسب توسعه فناوری‌ها و نوآوری‌ها در دنیا اتفاق افتاده و ترکیه این قوانین رو آپدیت کرده گذاشتم و از همه مهمتر قانون در واقع رمز ارز بود که حدود 2 ماه پیش تصویب شد و تا امروز حدود 110 تا شرکت واسه در واقع دریافت لایسنس تو حوزه کریپتو در ترکیه درخواست دادن. بحث FATF از این جهت مهم بود که چون ما در ایران هم همین چالش رو داریم و حدوداً چندین و چند ساله که برنامه مدونی براش وجود نداره. ترکیه حدود سال 2020 اواخر 2020 وارد لیست خاکستری شد و خیلی سریع برنامه‌ریزی فشرده و منسجمی رو انجام دادن و تقریبا اواسط سال 2024 بود که جناب مهمت شیمشک با توییت سمت چپ اعلام کردن که از توی جلسه در واقع بررسی FATF وضعیت پرونده FATF ترکیه اعلام کردن که از این لیست خارج شدن و خب این خروج باعث در واقع افزایش اعتماد، بهبود رتبه بندی اعتبار، کاهش هزینه‌های انتقال پول از داخل به خارج از ترکیه و بالعکس شد. ببینیم نوآوری‌هایی که در ترکیه داره اتفاق میفته از چه جنسی هستن. نوآوری در ترکیه خب خیلی زیاد بود و من ترجیح دادم مواردی رو لیست بکنم که در واقع از جنس زیرساخت و حاکمیتی من نشأت گرفتن و منشأ در واقع دولتی دارن، نه سرویس یا خدمات یک شرکت خاص باشه. نوآوری هایی که در واقع در سیستم ترکیه داره اتفاق میفته خب مثل همه جای دنیا وابستگی به شعب فیزیکی رو میشه گفت حذف کرده که خب تحول خیلی بزرگی بوده. خود من تقریبا الان 3.5 سال هست که اصلا نمیدونم شعبه بانکم کجا هست، داره چیکار میکنه. اصلا 2 بار کارت گرفتم، درخواستای خیلی زیادی هم داشتم توی این مدت. و سرویس های آنلاین در واقع بحث دسترسی به اپلیکیشن های موبایل و آنلاین خب خیلی در ترکیه تسهیل شده. سرویس های کیف پول مثل پاپارا، پیسل، خدمات مالی خیلی راحتی رو در اختیار کاربران گذاشتن و در حال حاضر میتونیم بگیم که تو حوزه در واقع بانکداری موبایلی و اینترنتی رشد خیلی سریع در ترکیه در حال اتفاقه. دلیل عمده‌اش هم میتونیم بگیم اینه که بیش از 96% از جمعیت ترکیه حدود 82 میلیون نفر به تلفن همراه دسترسی دارن. یه چیزی در حدود 71 میلیون نفر از اینترنت پرسرعت استفاده میکنن. بیش از 62 میلیون کاربر فعال سوشال مدیا در ترکیه وجود داره و روزانه هم حدود 7 ساعت از اینترنت استفاده میکنن. اینترنتی که اینترنته، این هم شاید بی تأثیر نباشه. به اضافه اینکه خب سرویس ها و خدمات شرکتی هم در ترکیه بسیار گسترده شده، یعنی بحث در واقع میلکارت ها، خدمات شرکتی، بحث حمایتی، بحث بیمه‌ای، سیستم های یک پارچه مثل مالتینت، سودکسو در ترکیه هم خیلی گسترده شده و همه این عوامل دست به دست هم دادن که سیستم بانکداری و در واقع دیجیتال بانک در ترکیه رشد خیلی سریعی داشته باشه. تو حوزه در واقع کیف پول دیجیتال و مؤسسات پرداخت مالی هم گفتیم حدود 86 لایسنس در ترکیه وجود داره. چیزی در حدود 45 میلیون دیجیتال والت در ترکیه حداقل وجود داره. بیش از 63% جمعیت حداقل یک بار کیف پول رو استفاده کردن.
پاپارا با چیزی با حدود 18 میلیون که البته امسال 22 میلیون شده در صدر در واقع سرویس های کیف پول دیجیتال در ترکیه هستش. خدمات خیلی زیادی مثل در واقع سرویس حمل و نقل یک پارچه استانبول کار، سرویس های استریمینگ، ساختار یک پارچه ای دولت الکترونیک یا ای دولت در ترکیه، پرداختای در واقع اسپلیت کردن پرداختا برای نسل زد خیلی جذاب بوده و الان سرویس های مثل در واقع کارت های کالکشن یا کارت های اختصاصی هم توی بورس اومده و کاربران رو به شدت دارن جذب میکنن. شبکه ترویک همونجور که توضیح دادیم شبکه لوکال در واقع بین بانکی ترکیه هست، جایگزینی نیست برای مستر و ویزا، بلکه در حال رقابت با اونا هستش برای کاربران و داره مخاطب خودش رو جذب میکنه. خب این شبکه توی سال 2020 بالای 240 میلیارد لیر تراکنش تونسته پردازش بکنه و سرویس های اختصاصی مثل در واقع QR کد ملی ترکیه، بحث های تماسیز و شبکه فست رو هم تو خودش در واقع ادغام کرده. تقریبا میشه گفت تمام بانک ها به این شبکه وصل هستن و از اون 86 تا شرکت هم اصل کاری ها در واقع بهش متصل شدن. سرویس ایزی آدرس یا کلاس در واقع ترکیه سیستم پرداخت خیلی سریعه که شما میتونید به جای استفاده از شماره ایبان میتونید در واقع با شماره مالیاتی، با کد ملی، با شماره تلفن، پاسپورت نامبر یا هر کدوم از اون 6 المانی که کاربر توی سیستم اجازه داده باشه به کاربر در واقع پولی رو جابجا بکنید که خب تجربه خیلی جذابی رو برای کاربر ایجاد کرده و کمک کرده به در واقع افزایش استفاده از سیستم‌های بانکی در ترکیه. سیستم ایزی آدرس خیلی ساده کار میکنه و نکته مهمش اینه که چون در ترکیه چالش در واقع آموزش وجود داشته سمت حالا بخش زیادی از جامعه، کاری که انجام دادن اینه که این سیستم ایزی آدرس قبل از تایید پرداخت اطلاعات رو چک میکنه و اگه اطلاعات اشتباه باشه یا درست نباشه در واقع با هم نخونه اجازه انجام تراکنش رو نمیده. برای همین خب جذابیت خیلی زیادی بین مردم ترکیه پیدا کرده. سیستم فست به عنوان یکی از زیرساخت‌های حیاتی در ترکیه شکل گرفت توسط در واقع بکامه و بانک مرکزی ترکیه که همون حالت تسویه آنی رو بین بانک‌ها انجام میده. توی ساعت کاری شما تقریبا تراکنش بلادرنگ انجام میشه و بکامه و در واقع بانک مرکزی با کمک هم دیگه تونستن این ساختار رو پیاده بکنن. روزانه بالای 6 میلیون تراکنش روی بستر فست در ترکیه داره اتفاق میفته. چنل های قابل دسترسیش خیلی متنوع، QR، اینترنت بانک، ATM، از طریق خود شعبه و موبایل بانک هم هست. سیستم کاراکود یا QR کد ملی ترکیه در واقع یک سیستم QR یک پارچه در کل ترکیه است که شما در هر جایی که در ترکیه برید همین سیستم داره کار میکنه و بدون مشکل میتونید از طریق تمام اپلیکیشن ها با این سیستم کار بکنید. خیلی جالبه بدونید که ما در ترکیه چیزی در حدود 15 استارتاپ داریم که صرفاً روی همین بستر فعالیت میکنن و خدماتشون رو صرفاً از طریق QR کد دارن انجام میدن که خب این به خاطر سهولت انجام در واقع تراکنش‌ها جزء محبوب ترین سرویس هایی هستش که در ترکیه شکل گرفته و کاربرا دارن برای انتقال پول خصوصاً ازش استفاده میکنن. کانسپت هم خیلی ساده است. کافیه شما به فروشگاه اعلام بکنید میخواید با QR کد پیمنت انجام بدید و با اسکن اون QR کد بلافاصله عملیات در واقع پیمنت انجام میشه. تو حوزه در واقع نئو بانک ها یا دیجیتال بانک ها هم اگه بخوایم اشاره بکنیم در ترکیه قوانین خیلی پیچیده نیست. شما یه چیزی در حدود 30 میلیون دلار سرمایه لازم دارید، یه بیزینس مدل خیلی خوب میخواید و یه سری الزامات مثل این که قبلا ورشکست نشده باشید، نمیدونم سوء پیشینه نداشته باشید و غیره، میتونید دیجیتال بانک رو تأسیس بکنید. من این پایین یه چیزی رو نوشتم که روزی که با بچه‌هام صحبت میکردیم و خیلی براشون تعجب داشت اینه که ما در ترکیه نو بانک نداریم. طبق قوانین در ترکیه ما ترمز در واقع نو بانک، دایرکت بانک یا چالنجر بانک اکسپت نشده و تنها ترمزی که
بانک مرکزی بهش اجازه داده در واقع دیجیتال بانک هستش. خب این جزء در واقع چالشایی هست که حالا بعداً بهش اشاره میکنم که چرا ما نوبانک نداریم ولی در ترکیه ساختارهای مشابه نوبانک خیلی زیاد هستش. در ترکیه ما بیش از 5 تا در واقع لایسنس برای دیجیتال بانک صادر شده، حدوداً تو 1.5 سال اپرووالش اومده و اجازه صدور لایسنس دادن براش. بیش از 91 میلیون کاربر اکتیو داره که نشون میده کاربرا خیلی علاقه‌مند هستن به استفاده از این سیستم ها. لیست شرکت ها رو هم در واقع مجوزها رو هم اینجا میتونید ببینید. در حوزه در واقع چالش هایی که پیش روی صنعت فینتک یا سیستم مالی در ترکیه هست، خب یه سری چالش های قانونی و نظارتی داریم. تو حوزه امنیت سایبری و حفاظت از داده های کاربری چالش های زیادی وجود داره. فرصت های خوبی تو حوزه در واقع بانک از سرویس وجود داره و خب رمزارزها هم تازه رگوله شده. نکته‌ای که مهمترین بخش چالش در ترکیه هستش سرعت در واقع تغییرات و تحولات هست که ترکیه ترجیح میده یک سری قوانین رو اجازه بده زمان بهش بخوره و سپری بشه، یه سری تستای خیلی کوچیک توی سند باکس بگیرن و بعد این رو در واقع قانونمند بکنه. برای همین یک سری تکنولوژی های جدیدی که میاد ممکنه با 5 ماه 6 ماه تأخیر بخواد اسکیل بشه و بزرگ بشه. اصلی ترین چالش در ترکیه به لحاظ در واقع توسعه زیرساخت‌ها بحث قوانین حفاظت از داده‌های کاربری که ما در ایران نداریم، در ترکیه خیلی سخت داریم. قانونی به اسم کاوه کاکا که در واقع قانونی است که سد راه اپل پی، در واقع پیپل و خیلی از شرکت‌های دیگه شده. دلیلش هم اینه که دولت ترکیه میگه که اطلاعات و داده‌های شهروندای ترکیه باید در داخل ترکیه و در دیتا سنترهای ترکیه ذخیره سازی بشه و اگر شما با شهروندای من تبادل دیتایی دارید باید این دیتا در ترکیه باشه که خب یکی از دلایل اصلی در واقع چالش خوردن خیلی از شرکت‌ها در ترکیه هم همینه. در حوزه در واقع سرویس‌های رمز ارز هم قوانین جدید رو خیلی شفاف، خیلی واضح اعلام کردن و فرصت خیلی خوبی رو در مقابل شرکت‌ها و استارتاپ‌ها قرار دادن. اگر بخوایم بگیم تاثیر ترکیه در صحنه جهانی به چه صورتی خواهد بود، مطمئناً خب در خیلی از حوزه‌های پیمنت پیشرو هستش ترکیه و تجربه خیلی مثبتی داره، مخصوصا تو بحث شبکه ترور، شبکه QR کدی که داشتن، سرویس خاصشون، موقعیت استراتژیک خیلی خوبی که ترکیه داره با جمعیت جوانی که داره و هزینه‌های استقرار در ترکیه خب منجر به ایجاد جاذبه زیادی برای خیلی از شرکت‌ها شده و الان توی راندهای سرمایه‌گذاری تعداد سرمایه‌گذار خارجی برای در واقع سرمایه‌گذاری روی استارتاپ‌ها خصوصا فینتک در ترکیه خیلی افزایش پیدا کرده. و نکته‌ای که به نظرم خیلی مهمه اینه که ما نباید ترکیه رو در این 2-3 سال اخیر فقط بررسی کنیم، بلکه از همون سال 2010 که اون پایه‌ریزی‌ها اتفاق افتاد و اون قوانین شروع به شکل‌گیری کردن میشه بررسیش کرد و نگاه حاکمیتی که به استارتاپ‌ها، قوانین و رگولاتوری که اتفاق افتاده خب میتونه برای همه درس باشه و مثال خیلی خوبی باشه، خصوصا برای ما به عنوان کشور همسایه‌اش. ترکیه تو سالهای اخیر خب رشد اقتصادی خیلی زیادی داشته. شماره 17 ما بودیم، شماره 18 تو عکس بعدی باز ما بودیم، ولی توی عکس سوم که سال 2023 بوده دیگه ایرانی وجود نداره متاسفانه توی صحنه جهانی، مثل خیلی از چیزهای دیگه هم مثل بحث زبان فارسی که توی وب هم الان صحبتش هست که داریم هست میشیم. خب ترکیه رشد در واقع جی دی پی خیلی خوبی داشته و الان 11مین اقتصاد در واقع برتر شده. میشه گفت تولید ناخالص ترکیه 54% شده توی سال 2023 که بالاتر از خیلی از کشورهای اروپایی بوده و فضای استارتاپی، سرمایه‌گذاری و نوآوری خیلی خوبی رو برای شرکت‌ها ایجاد کرده. با اون حوزه گردشگریش هم خوب بحث انتقالات مالی، بحث رمیتنسش و سایر بحث‌ها باعث شده که بتونه نقش خیلی مهمی رو توی
صحنه جهانی داشته باشه. اسلاید آخرم که البته دیروز آپدیت براش اومد، من دیگه عوض نکردم، اکوسیستم در واقع تایملاین اکوسیستم فینتک در ترکیه است که به نظرم به عنوان حسن ختام میتونه خوب باشه و یه نگاه بهش بندازیم. انشالله امشب هم سعی میکنم ورژن آخرش رو توی حالا یا توییتر یا لینکدین آپدیت بکنم. مرسی از همگی، دستتون هم درد نکنه.